قیامتی و انابتی. زمین چاک شده، کوه بگداخته، فلک بر زمین آتش انداخته. به پا خواست هنگامه رستخیز، همه دیده ها سرخ و گونابریز. ثریا و پروین به هم ریخته، همه ابن منظومه بگسیخته. پراکنده مردم چو پروانه ها، چو موران که دورند از لانه ها. ستاره فرو ریزد از آسمان، بمیرد زمین و نماند زمان. سراسیمه در کوه و صحرا و هوش، ز اعماق دریا برآید خروش. سراسیمه در کوه و صحرا و هوش، ز اعماق دریا برآید خروش. دمیده بسی نفخه در صورها، برآورده مردم سر از گورها. برآید ز عمق زمین های و هوی، به یک دم شود گورها زیر و روی. همه موی کن و موی کن بیمناک، نفس آتش آسان زبان چاک چاک. گریزنده مادر ز فرزند خویش، پدر نیست دلسوز دلبند خویش. همه کوه ها پنبه سودگیر، زمین و زمان را تو نابوده گیر. نیابی به پشت زمین آدمی، همه وعده ها راست بینی همی. شکافنده بشکافد این خاک را، به هم ریزد ایوان افلاک را. به هر سو روان کوه ها همچو رود، ستاره فتد بر زمین در سجود. چو آغاز صبح قیامت شود، گنهکار غرق ندامت شود. برآرد خروشی که ای وای من، چه وحشت سرایی بود جای من. ستم پیشه را لرزه ها بر تن است، که این خود مجازات اهریمن است. گنه پیشه چون شمع افروخته، تن آتش گرفته زبان سوخته. در آن عرصه زجه وای وای، پناهی نباشد به غیر از خدای. ز بیم قیامت همه اشک ریز، بنی آدم از یکدیگر در گریز. به فرزند مادر برآرد خروش، رهایم کن و دیده از من بپوش. که من خود پریشان و بیچاره ام، در این وادی هول آواره ام. ملک میزند نعره بر آدمی، ملک میزند نعره بر آدمی، که الملک لله باشد همی. بیندیش و با دیده تیز بین، سرای قیامت شررخیز بین. به پا می شود دادگاه خدا، بدا بر گنهکار ناپارسا. خدایا ز فردا بلرزد تنم، ز بیم قیامت همه شیونم. بزرگا گنه جان من تیره کرد، هوا و هوس را به من چیره کرد. تو نوری و من مانده در ظلمتم، تو معبودی و من همه غفلتم. خدایا در آن ورطه هولناک، مبادا گنهکار خیزم ز خاک. در آن بی پناهی پناهم بده، ز رحمت به فردوس راهم بده. خطا گفتم ای مهربان بر عباد، که دور از تو فردوس و جنت مباد. ز جنت همه آرزویم تویی، به فردوس هم آنچه جویم تویی. دلم را به شوق تو پیراستم، که تنها ز هستی تو را خواستم. تو بودی به هر حال معبود من، تو هستی به هر لحظه مقصود من. مرا از گنه شستشویی بده، به خاک درت آبرویی بده. به مردن مرا از گنه پاک کن، چو بخشیده ای همدم خاک کن.
نگویم که در بر رخم باز نیست، همای مرا حال پرواز نیست. اگرچه خدا جوی دیرینه ام، نشست غباری برای مرا نفس اماره در خاک کن، به مهرت غبار از دلم پاک کن. به دست تو آینه یابد جلا، به امر تو هر سنگ گردد طلا. به فرمان تو گل برآید ز سنگ، ز نقش تو شد غنچه 70 رنگ. به مهر تو هر شاخه در گل نشست، بسی نغمه در نای بلبل نشست. همه رودها در خروش تو اند، چمنها همه لاله پوش تو اند. تو بر ابر فرمان باران دهی، گل و لاله بر مرغزاران دهی. ز آهو برآورده ای بوی مشک، عطا کرده ای میوه از چوب خشک. تو رخشنده کردی دل مشتری، چه کس می کند جز تو بیناگری. مه و مهر روشن دو فانوس توست، همه آسمان ها زمین بوس توست. جهان از تو بالا و پستی گرفت، همه نیستی از تو هستی گرفت. تو بر خیل جنبندگان جان دهی، تو هستی که بر ذره فرمان دهی. عطای تو بر چشم ما خواب ریخت، به شب بر فلک نور مهتاب ریخت. بسا نقش بر سنگ بگذاشتی، سپاس است که بر صخره گل کاشتی. تو از کوه‌ها چشمه انگیختی، تو در آب‌ها زندگی ریختی. ز چشم غزالان تو را دیده ام، به بوی تو از شاخ گل چیده ام. برآری بسی چشمه از سنگ‌ها، به یک گل عطا کرده ای رنگ‌ها. به دریا که خود عالمی دیگر است، درون صدف‌ها بسی گوهر است. خدایا چه گویم چه ها کرده ای، گل از قعر دریا برآورده ای. شدم در شگفتی ز دیدار سنگ، که هر سنگ دریاست 70 رنگ. به دریا هنرها برافراختی، به دریا چه گلخانه ها ساختی. به جنگل اگر پا گذارد کسی، ز حیرت تحمل نیارد بسی. ز بیننده گل می کند دلبری، به هر برگ 100 گونه صورتگری. هوا سبز و سرتاسر بیشه سبز، درخت ارغوانی ولی ریشه سبز. به جنگل بیا و نقش کندو ببین، چو بینی همه نقشه او ببین. کجا می تواند کسی حس کند، که زنبور کار مهندس کند؟ به جز او که گفت آن نوندیش را، مسدس کند خانه خیش را. که آموختش دل به گل باختن، به گلها نشستن عسل ساختن. چه صورتگری نقش گل ریخته، چه دستی چنین طرحی انگیخته. به گلها چه کس این همه رنگ داد، به بلبل چه کس شور آهنگ داد. چه کس روشنی در قمر ریخته، چو فانوس بی تکیه آویخته. ببین مردم چشم خود را دمی، که در نقطه پیدا بود عالمی. کجا مور داند سلیمان کجاست، کجا لعل داند بدخشان کجاست. بس نقش حیرت به دل میزنی، کلاه از سر عقل می افکنی. ندانم به درگاه تو چیستم، چه گویم که خود کمتر از نیستم. چنانم به حیرت که دیوانه ام، به شمع تو عمریست پروانه ام. از این شمع خلقت برافروختن، چه آید ز پروانه جز